ویپ، پاد سیستم و کلا سیگارهای الکترونیکی چند وقتیه که خیلی رایج شده و خیلی توی خیابون و حتی توی فیلم‌ها بیشتر دیده میشه. در مقابل دخانیات مثل سیگار و پیپ که قرن‌ها توسط انسان‌ها داره استفاده میشه، این یه تکنولوژی جدیده. اما سوال خیلیامون اینجاست که از لحاظ سلامتی کدوم بصرفه تره؟ آیا این تکنولوژی جدید برای سلامت ما مفیدتره؟ با من همراه باشید. سلام، خیلی به مجله پزشکی دکتر نیما خوش اومدید. یه توضیح کوتاه بدم که چه اتفاقی میفته وقتی که سیگار یا حالا بقیه دخانیات استعمال میشن. وقتی آتیش رو نزدیک توتون میگیریم، مواد جامدی که در اون برگ‌ها ذخیره شدن به صورت گاز در میان و توی این گاز 7000 ماده شیمیایی مختلف وجود داره که این مواد باعث تغییراتی توی بدن میشن، از جمله افزایش ضربان قلب، افزایش فشار خون، افزایش انقباض و تنگ شدن عروق و آزاد شدن دوپامین در مغز که بخش اعتیاد آور سیگار و دخانیات رو بر عهده داره. از این 7000 ماده بعضیاش شامل نیکوتین و یه سری مواد دیگه مثل قیر، آرسنیک و هزاران ماده دیگه میشن و بعضیاشون هم واقعا کشنده هستن. مثلا همین آرسنیک اگر 140 میلی گرمش، فقط 140 میلی گرم توسط انسان استفاده بشه، میتونه باعث مرگ انسان بشه. از اون طرف مواد دیگه مثل قیر وارد بدن میشن. خیلی از این مواد سرطانزا هستن. این مواد میتونن دندونها رو سیاه کنن. خود قیر دندونها رو خیلی سیاه میکنن و باعث از بین رفتن جوانه‌های چشایی هم میشن. دقیقاً جایی که صحبت از عوارض دخانیات میشه، سیگارهای الکترونیکی وارد بازی میشن. از لحاظ تئوری ما اگه بتونیم مقدار گرمای سوختن توتون یا تنباکو رو در حد ایدئال تنظیم کنیم، میتونیم باعث بشیم که فقط نیکوتین خارج بشه و بقیه مواد مضر و آسیبزا آزاد نشن. کاری که سیگارهای الکترونیکی انجام میدن دقیقاً همینه. توی لیکویدهایی که توی سیگارهای الکترونیکی ازشون استفاده میشه، خبری از تنباکو و توتون نیست. به جاش این ماده از آب تشکیل میشه، به علاوه توش نیکوتین وجود داره، یک ماده طعم دهنده توش وجود داره و یک ماده پایه. این ماده شیمیایی پایه عمدتاً پروپیلن گلیکوله که خیلی وقت توی صنایع دارویی، بهداشتی و آرایشی و حتی غذایی استفاده میشه و وظیفش اینه که رطوبت رو توی محصولات تولیدی نگه داره. از دید FDA این ماده کاملا سیفه و چه خوردنش چه برخوردش با پوست هیچ مشکلی نداره. اما یک سری تحقیقات آزمایشگاهی نشون دادن که این ماده هم میتونه آسیب‌هایی به سلول‌های ریه وارد کنه. البته این تحقیقات فقط توی آزمایشگاه این نتایج رو داشتن و تحقیقاتی که روی موش‌های آزمایشگاهی و انسان‌ها انجام شده این نتایج رو تایید نمی‌کنن. اینکه دقیقاً استفاده بلند مدت از سیگارهای الکترونیکی چه تأثیراتی میتونه روی سلامت ما داشته باشه هنوز چیزی نیست که بشه راجبش راحت صحبت کرد، به خاطر اینکه این تکنولوژی یک تکنولوژی جدیده و محققا زمان خیلی بیشتری رو نیاز دارن تا بتونن عوارض بلند مدت سیگارهای الکترونیکی رو بررسی کنن و اونها رو پیدا کنن. در مقابل دخانیات همونطور که گفتیم قرن‌هاست که داره استفاده میشه و الان که به اینجا رسیدیم ما اطلاعات خیلی خوبی راجع به عوارضی که ایجاد میکنه داره. سازمان غذا و داروی آمریکا یا همون FDA فعلا سلامت سیگارهای الکترونیکی رو تایید کرده. اما یکی از مشکلاتی که داریم اینه که شرکت‌های مختلف در تولید لیکویدهاشون از مواد مختلفی استفاده میکنن و اینکه ما بتونیم تاثیر همه اون مواد رو روی سلامتمون بررسی کنیم فعلا کار دشواریه. بعضی از شرکت‌ها از ماده‌ای به نام دیاستیل توی لیکویدهاشون استفاده میکنن که یک ماده‌ایه که میتونه باعث بیماری پاپکورن لانگ یا ریه پاپکورنی بشه. در واقع این مشکل اولین بار توی یه سری از کارگرایی که توی یه کمپانی تولید پاپکورن کار میکردن کشف شد که دچار مشکلات ریه و سرفه‌های زیاد و احساس تنگی نفس میشدن که بعد معلوم شد به خاطر گازهایی که توی اون شرکت تنفس کرده بودن دچار این آسیب ریه‌ای شدن که این آسیب اتفاقا غیر قابل بازگشت هم هست و از این لحاظ خیلی مشکل بزرگیه. اگه بخوایم همه صحبتایی که تا اینجا داشتیم رو جمع‌بندی کنیم، سیگارهای الکترونیکی مثل ویپ و پاد سیستم به نظر خیلی سالم‌تر و کم خطرتر از دخانیات‌های کلاسیک به نظر میان. البته دقت کنید که کم خطرتر به نظر میان و بی خطر و بدون آسیب نیستن.
خود نیکوتین یک ماده اعتیاد آوره و اعتیاد داشتن به هیچ ماده خوب نیست، مخصوصا اگر این ماده یک ماده محرک برای مغز باشه. به علاوه اون همونطور که گفتیم ترکیبات لیکویدهایی که استفاده میشه هنوز کاملا روشون کنترل دقیقی وجود نداره و خود مواد طعم دهنده‌ای که توی این لیکویدها استفاده میشه میتونه بالقوه و بالفعل حتی آسیبزا باشه. به طور کلی سیگارهای الکترونیکی برای ترک دخانیات و سیگارهای کلاسیک انتخاب خیلی عالی و خوبی به نظر میاد که باشن، اما برای کسی که اعتیاد به نیکوتین نداره و اصلا سیگار استفاده نمیکنه، اینکه شروع کنه به استفاده از سیگارهای الکترونیکی اصلا به نظر انتخاب عاقلانه‌ای نمیاد. مرسی که تو این ویدیو با من همراه بودید. با دوستاتون به اشتراک بذارید و لایک بذارید که یوتیوب این ویدیو رو به افراد بیشتری نشون بده. خداحافظ.